بله قربان گفتیم تازه دارم به ما میگن شهر سلطان یا جوونی رو تو پاش گفتیم بازی نکردن رو تخت و تخمون الانم به جون میرسه من هنو خیابون و Remix by DJ سجاد. ریمیکس فاما یه سری میخوانی بزننم زمینم و نمیدونه بزنن که هوا میرم من توپ پرواز و بلدم و دوران بچگی و کل طول سقوطم هم نمیکشه خیلی تو حالا چی میخری آسمان یه مش عشق گوز و داستان به قرآن همشون نرسیده میرم میوه کل بند و مقارم با دو جک تو پاسکا میوه در و جمع همه دوره همه میلولن تو شریکه و گومیده فقط واسه زدن پامت و نیازی نی تبری که خود تنه ریشه رو به چخ میده اول قد نمیکشم بس که بیچشم زیر پا میکشم بعد که دیدشم تش بگم ماوالا ترجیح میدم برم توی بیلت ببشم منو میله برم بچم چاقالا خیلی پری نه خیلی پری شنیدم مسیر رو چپ میدوی مسیر رو داری چپ میجوی میگه خودتی و رو تو میری خط خیلی پری نه خیلی پری شنیدم مسیر رو چپ میدوی مسیر رو داری چپ میجوی میگه خودتی و رو تو میری خط نمیگوی نه قبل نابغا دورم بودیم نمیکشیدیم نمیزدیم گل معمولی گذاشتیم هرکی با رپ بزنه شو بندونی قبل اینکه کسی رپ و لب بزنه متهم بودیم تو پارک میخوندیم رو تو پاک میکوبه رو شیشن و جلو میری با اینکه پارو میدونه مینه چیه تو سربازی یا یه مولتی میلیونر یا یه بازنده چاقال که به زودی میسوزه ما داشتیم واسه چه هدفی زور میزنیم ها جواب شعبون هل داده تو توییتر اتحادت ها نمونده اشتاش برام با اینکه خیلی وقتا بوده ما یه افتخار برام سر کنم که بشه نقشه یه انتقام خراب از سری خرق کنیم بعدا بشه زدال برام و سلامتی اون رفیق که نداشت ادعا برام به خدایانی که با چشم میدید اعتقاد نداشت همه دنیا باید از اشتباه درام مثل یک نور بوده این اند ماجرا اگه با چوب درخت منه که قلم به دستیم من نیازی نمیبینم این همه اصلا به تصمیم ما همه جور خبر داریم من نقشه بدید نمیشیم با صدای تق تق ترق جزگیر با اینکه خیلی چیزا رو به دست گرفتم حس میکنم یه روز کشته میشم به دست عشقم دل همه با من پا میشه من دلم گرفت است که شاید بارون بعدی بیاد از یه ابر بهتر اینا رو نگه داشتم تو خیالمانی تا حالا همه امکانا رو پیاده دادیم تا تو پارکینگ واسادی جلو در آسانسور که هر کی بالا میره رو بیاری پایین تو که تا اینجا اومدی کردی اندازه بیا یکم بمالم دستم دردی نداره هیچ کلم که واسه مهمونی بخون بهتره یه چیزی که غیر داره و خوراک بشکنه میخواد شنونده از اجتماع بشنوه خوندن از خیابون اشتباس تز نده توی رپ کنی پس خب منم همین تو میخوام بگم فرق داریم قصدم همین خود تو رپ میکنی تا کمی مطرح بشی چند تا داف به تو پا بدن احمق که چی میگی توی رپ میرسه دستم بهت ببخشید خندم گرفت دنیا هیچ وقت هیچ جا هیچ کس دیگه ای رو ندیده که مثل من باشی 6 سال میگذره نبودم هیچ وقت نگاه رپ فارس رشد میکنه چون هیچ کس میخواد پس نه تو رپ کنی نه چیزی که میخونی رپه یکم تمرین کن اینجوری بدی من نزدم واسه هیچ کس لشکری زدم با اکیپ کش فاز رپ فارسم کلا نیستم جایدم چون مایه نیستش پای ثابت تیتر زردم بیزنسم من بوم از بدخواه میگیره خندم من واقعیم فقط کی میگه گنگم پم میگیم به بندن منم 20 سال گیم دارم هیت میدن تو چی